ابتدا به رسم میزبانی تیم آمریکا و بلافاصله پرچم جمهوری عزیز اسلامی ایران رو شاهد خواهیم بود. سرودی که مطمئناً رعب و وحشت ویژه‌ای در چهره بازیکنان امریکا همینجا خواهد. و یک عمل خیلی خوب رو من بگم، حیف امضا نکنیدش. قبل از بازی هنوز افطار نشده بود، هر دو تیم به زمین اومدن. امریکایی‌ها خب با شیشه‌های آب کنار زمین اومدن، شیشه‌های آب رو کنار گذاشتن. جالبه بدونید تا زمانی که اذان در سالن همین انداز نشده بود اینا دست را ندادن. به احترام ایران بعد از که اذان تمام شد رفتن و از کتاباشون استفاده کردن. این یک فرهنگ بزرگواری ها برای ما هستن.